بسم الله الرحمن الرحيم أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إلهي أنطقني بالهدى وألهمني التقوى هدیه به پیشگاه با عظمت صدیقه طاهره سلام الله علیها صلواتی هدیه بفرمایید. اللهم صل على محمد معجل فرج. عرض ادب به پیشگاه مقدس و مبارک حضرت بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفداء و عجل الله تعالی فرجه الشریف صلوات دیگری محبت کنه. اللهم صل دعا محمد و عجل فرج محمد و عجل. عرض کردیم که یه شبه اجماعی بین علمای امامیه است در قالب کتاب یا شعر این ادعا رو کردن، این اعتقاد رو مطرح کردن که همه مشکلات و انحرافات و خطاها و نقائص و خونریزی ها و هتک حرمت ها از سقیفه شد. ما جلساتی توضیح دادیم که چگونه این طور شد. یه بخشش رو هم در نظر گرفتیم که اینجا خدمت شما عرض کنیم. اون بخشی که اینجا در نظر گرفتیم عرض کنیم این بود که تنظیم حب و بغض مردم رو به هم ریختن. حب و بغض به هم بخوره با اونی که آدم باید دشمن باشه دوستی میکنه، با اونی که باید دوست باشه دشمنی. اینی که دارم خدمت شما علل حساب عرض میکنم بحثای تاریخی موضوعه، ده برابر این مسئله روز داره که به جهاتی بنا ندارم توش ورود کنم. بسیاری از مشکلات امروز ما ناشی از همینه که دوست و دشمن‌ها جاشون عوض شده. دوست شده هم حزبی و دشمن شده غیر هم حزبی. صلاح مردم فدای سر هم حزبی. اینم ریشش در اونه که حب و بغض تنظیم نیست. اونقدری که گاهی برای منکوب کردن یک آدمی که دشمن نیست یا حداقل دشمن اصلی نیست وقت و انرژی و تلاش میشه، یک دهمش برای دشمن اصلی نمیشه. اشتباهات فاحش مکررم پشت سر هم رخ میده، خدا هی سیلی میزنه که آدما بیدار بشن ولی اغراض نمیذاره که بیدار بشن. کور نبودن که در کربلا که در اون روایت هست لیستنقذ عبادک من الجهالت و الضلالت و الحیرت و العما. اما یعنی کوری، کور که نبودن که. کور یعنی این که حب و شیعه یا بغض و شیعه یعمی و یسم، هر دوش هست. حب شدیدش باعث ندیدن میشه. طرفدار تیم الفه نمیتونه دیگه خوبی تیم ب رو ببینه، نمیتونه بدی ها و اشکالات تیم خودش رو ببینه، دنبال اینه که گردن کسی دیگه بندازه. حب و بغض اگه تنظیم نباشه عملا آدم مثل بیدین هاست، چون اون چیزی که در تدین مطرحه حب شدید و بغض شدیده. مؤمنین اشد حبن لله هن. تا اشد حبن لله نباشه که آدم کار نمیتونه بکنه، پا در میدان خطر نمیتونه بگذاره، سینه مقابل تیر و ترکش دشمن سپر نمیتونه بکنه. که مادره شنا بلد نیست ولی نعوذ بالله معاذ الله بچهش که تو آب میفته خودشو پرت میکنه تو آب. حب شدید شجاعت میاره، حب شدید تحمل میاره،
هر چی راجع به حب شدید بگم مال بغض شدیدم، چون اصلا بغض شدید اصالت نداره. بغض شدید نتیجه حب شدید. اونایی که تو ورزشگاه به تیم حریف فحش میدن، علتش کینه مثلا پدرکشتگی که با اون ندارن، علاقه شدید به تیم خودشون دارن. غیرت به توحید که باشه، بغض به بت به وجود میان. غیرت به صدیقه طاهره که باشه، بغض شدید از قاتلش به وجود میان. و یعنی قاتلش ارزش نداره که شما بخوای به او حبی داشته باشی یا بغضی. نه حب نه بغض. شما نسبت به یه لجنی که تو جوب افتاده نه حب داری نه بغض داری، ارزش نداره. اونجا مگر بغضی داری برای اون حب شدیده، یعنی یاد اون محبوب عظمای عالم میافتادم که او جفتک زده، نسبت به او بغض آدم پیدا میکنه. بغض اصالت نداره، با اینکه خیلی مهمه. بغض ممیزه، مشخصه، هویت، کد ملی، کارت شناسایی، علامت صدق محبت. کسی که بغض نداره محبت نداره، دروغ میگه. فرمود کذب من زعم انه یحبنی و یبغضک. دروغ میگه کسی که میگه پیغمبر رو دوست دارم علی رو دوست نداره. بعد فرمود کذب من زعم، خیال، دروغ گفته کسی که خیال میکنه احبنا، ما رو دوست داره، ولی بغض دشمنان ما رو در دل نداره. این دروغ میگه، این دروغ میگه، یا عملا میدونه داره دروغ میگه، یا نمیدونه خیال میکنه دوست داره ولی محبتش دروغینه، متوجه نیست. حب و بغض شدیده که آدم ها رو را میندازه، موتور محرک ماست. امکان نداره یه آدم یخ شل زپرتی از نظر حب و بغض ببینی مثلا فرمانده یک لشکر نظامیه، بی حال، اصلا چیزی نمیشه. مادر سه شهید بشه خم به ابرو نیاره، بگه چرا؟ یا آخه من برهان امکان و وجوب و اون تئوری دکارت باعث شد که میبینی اصلا خندتون میگیره. میگه جمع کن بابا، سه تا بچه جیگرشو داده، این حب شدیده. یکی از کارهایی که کردن این بود که در این حب و بغض خلل ایجاد کردن، کاری کردن که یه قدری حب کم بشه، یه قدری بغضم کم بشه، یه قدری هم مخلوط در نتیجه بشه. مخلوط که بشه دیگه عملا هیچی نیست. خدا در جاهایی از قرآن تو موضوعاتی خیلی صریحه در این زمینه. یکیش اونجاست که این فرمان حضرت ابراهیم میخواست بره عبادت کنه، به اینام عبادت رو یاد بده. اونجا حضرت ابراهیم نفرمود خب بیا بشین بینم، اگر پیانگا کیو فثبت توحید و رب الجلیل، برهان بگه. رفت بغل اینا وایساد، دید اینا دارن هی به ماه و خورشید عرض ادب میکنن. من گفت باش هازا ربی. خورشید نگاه که گفت هازا اکبر، این گنده تره، این بهتره. چون اصلا شما خدای کوچولو دوست نداری، خدایت گنده باشه. حالا کار ندارم که اونا خدای اونا جسم بود، تصویری بود، خدای ذهن شما باید بزرگ باشه. حالا بزرگیش به جسم نیست، چون اعظم از این که بخواد جسم باشه، معاذ الله ان یکون شبیها به خلقهی، نستجیر بالله که شبیه به خلقش باشه، ولی باید بزرگ باشه دیگه. چیزی بزرگ، گنده دوست داریم هممون. و این گنده تره بیتره، هازا اکبر. فلما افلت، وقتی افول کرد استدلال نیاورد، نگفت بفرمایید. ویتگنشتاین یه چیزی گفته بود، گفت انی لا احب الافلین. این کس رفت که خدایی که پرچمش نمیشه بالا نیست خاک تو سرش. انی لا احب الافلین، ببینید برهان محبت. بحث مفصل کردن مفسران، متکلمان، فلاسفه.
اگر امیرالمومنین 3 ماه از سال پرچمش بالا بود به درد نمیخورد که، مثل بقیه بود، تاریخ مصرف داشت. انی لا احب الافلین، ما از کسی که افول میکنه اون دیگه نمیشه همه وجودمونو بهش بسپاریم، اون خودش بیچاره است. بعد زور بزنه 9 ماه از سال که 3 ماه از سال بیاد بالا، زور بزنه 12 ساعت که 12 ساعت اینجا طلوع کنه بیاد بالا. حالا البته زبان اینجا تمثیلیه، تشبیهیه. یا تو موضوعات دیگرش هم نگاه کنید، میفرماد که در سوره مبارکه توبه، قل انکان آباؤکم. مرحله بعدش هم اینه که شما وقتی حبت شدیده، بغضتم شدیده، هیچ وقت نباید چیزی به اون ترجیح بدی. ترجیح بدی علامت اینه که حب و بغضی دقیق به کار نبود. اینجا میفرماد قل انکان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم، اگر باباتون، پسرتون، داداشتون، همسرتون، عشیرتکم، خانوادتون، حزبتون، قبیلتون، اموال و اقترفتموها، اموالی که جمع کردید، تجارتون تخشون کسادها، کاسبیتون که همش نگرانید الان دلار رفت بالا اومد پایین، کاسبیم چی میشه، اینو به کی بفروشم، به کی بندازم، و مساکن و ترونها، خونه هایی که میپسندید، احب الیکم من الله و رسوله و جهاد فی سبیله، از خدا و رسول و جهاد در راه خدا و رسول، این جهاد در راه خدا و رسول خودش علامت حب خدا و رسوله. اونا بابات، ننت، داداشت، خواهرت، همسرت، ماشینت، اینا مهمتر از این خدا و رسول برات، بیشتر دوستش داری. فتربصوا حتی یأتی الله بأمره، منتظر باشی تا امر خدا برسه. والله لا یهدی القوم الفاسقین، هدایت نشدی. اینو 10 بار از من شنیدید که عمر اومد به پیغمبر گفت یا رسول الله من بعد خودم خیلی دوست دارم. دیگه نمیتونی بیای بگی کلا ازت بدم میاد که. اینا که میرن نامزد میکنن، به نامزدش تو کافه میگه که من بعد از صغرا و کبرا و آناهیتا و نمیدونم چی تو رو خیلی دوست دارم، همونجا میبینی که فنجون رو تو صورتت خورد میکنه. این محبت نیست که، حب شدید همیشه راجعه، هیچ وقت مرجوح نیست. این حب زپرتی دنیایی که خوبش هم که الهیه، 50-60 سال با هم زندگی میکنن و انشالله که شما ازدواجتون جوری باشه که تا قیامت هم چشتون دنبال ورول این نباشه، اونورم با هم باشید و خوش باشید در محضر اهل بیت. این محبوبای نصف نیمه مجازی هم تحمل نمی کنن که شما بگی من بعد از دختر همسایه خیلی دوستت دارم، چه برسه به یه چیزی که حقیقت اصلی عالم وجوده، ناز مطلقه، جمال مطلقه. این که نمیشه که بگی خب باشه شیشون پرسپولیس و بوکا جونیورز و مارادونا، چهارمیش هم خدا. میگه مسخره کردی، این معلومه دروغ میگی. فرمودن دروغ میگه هر کس میگه ما رو دوست داره از دشمنمون بیزار نیست. این خیلی واضحه. اینو به همش زدن، حب و بغض به هم بزنن، اولین اتفاق که میفته آدما میشن شیر برنج ماست. هم باعثه حرکت دیگه ندارن که، کی حرکت میکنی شما، کی فران خرس دنبالت بیفته مرگ و زندگی برات فرق نکنه. مرگ و بیشتر از زندگی فرض کن دوست داری، خرس دنبالت کنه بغلش میکنی. مرگ و زندگی برات یکسان باشه، علی‌السویه باشه، فرض کنید انگیزه فرار نداری، برای چی فرار کنی؟ 100 دلار دستته بگن بیفته دستت، سری خم میشی برداری. اما اگه بهت بگن که اگه برنداری 200 دلار بهت میدن، ها سلام علیکم، تو دیگه خم نمیشی، انگیزت میره، اونی که ارزشش بیشتره. اگه دو شیء نزدیک به هم باشه شما باعث ندارین تکون نمیخوری. حب و قرار داده خدا برای اینکه ما را بیفتیم،
تو ضرب المثل میگه براش بره کوه و بکنه. حالا اون که ضرب المثل دروغین، عدی بن حاتم طایی اومد به امیرالمومنین گفت یا امیرالمومنین، کاش یه بارم ما راست به امام زمان اینجوری میگفتیم، اگر بگی با مژهات سنگ ریک های بیابان رو جارو کن، با دستات کوه ها رو بکن، ما آماده ایم. کی این کارو میکنه؟ حب شدید داره، حب شدیدی که در نتیجه بغض شدید. لذا اومد پیش معاویه، معاویه تو به عدی اومده فرمانده سپاه علی، سه تا پسرت هم که کشته شدن تو سپاه علی، یکیشون هم که به خاطر اینکه با علی دشمن شد اومد تو سپاه جمل کشته شد، چهار تا پسرت رو کشت، علی با تو منصف نبود، زد زیر گریه، گفت اولا من منصف نبودم که من زندم، علی شهید شده. معاویه اومد جواب بده، گفت وایسا. صدای شنیدن خرخرم وقتی داری گلومو میبری برام آسونتره تا ببینم اسم دهن کثیفتو وا میکنی به علی چیزی میگی. این حب شدید، حب شدید، بی حب شدید و در نتیجهش بی بغض شدید، آدم را نمیفته، انگیزه ای نداره. چهار صبح بلند شون برا چی چی؟ خدا رحمت کنه مرحوم میرزا جواد ملک تبریزی رو که سحر که بلند میشد تو جاش زار میزد. چرا؟ من که تو ذهنش میومد که خدایا در این سحر که امام زمان داره با تو مناجات میکنه منم بلند کردی حرف بزنم، با چه دهانی، با چه لفظی، با چه فهمی، ولی یأس داره با تو حرف میزنه، منم بلند کردی با تو حرف بزنم، اینقدر آقایی، این مال حب شدیده. همون تو بستر هنوز بلند نشده بره سر حوض وضو بگیره زار میزد. اصلا این حب شدیده، اینو گرفتن از امت. گرفتنش هم اینطوری نبود از روز اول که بگن چپه کنید، خب میفهمیدن مردم، اومدن چیکار کردن؟ سنباده کشیدن، یه قدری از اون کم کردن، یه قدری از این کم کردن. هنوز 50 سال از امت نگذشته بود که امت شده بودن شیر برنج، ماست، بی رگ. چون وقتی شنیدن حسین ابن علی با زن و بچهش را افتاده، اینا تکون نخورد، رگی از اینا تکون نخورد، انگار که میشنیدن یزید سفر رفت، انگار که میشنیدن ابن عباس سفر رفت. شما تو محل میاد، این بارها شده، میبینید یه ماشینی، کامیونی داره بار میزنه، همسایتون داره میره سفر، طوریتون نمیشه دیگه، ها یا داره خونش اینجا از گونه جای دیگه، کی تکون میخوری؟ وقتی فراغ او برات مهم باشه، درسته؟ داداشت میخواد بره یه شهر دیگه گریه میکنی، میخواد بره یه کشور دیگه گریه میکنی، این همه آدمو به اونی که حب و بغضی نداری، دشمنش هم نیستی، اصلا نمیشناسیش، مهم نی برات. بقالی دو تا کوچه اونورترتون جاشو عوض کرد، چهار تا کوچه اونورتر، طوریت نمیشه که. اینو به هم زدن، وقتی اینو به هم زدن، این عامل هک سیستم معرفتی بود، تمام شد دیگه. دیگه هر بلایی میشه سر اون امت آورد، هر بلایی. حالا مثال رو عرض میکنم ببینید. آدم وقتی دو نفر رو مثلا پدر و مادرش رو که دوست داره، بینشون اگه اختلاف بشه آتش بیاری نمیکنه بچه، بچه خلفی باشه بابا ننش هم دوست داره، ببینی پدر مادر با هم اختلاف دارن، آتش بیاری نمیکنه، سعی میکنه اینا رو با هم آشتی بده. اگر کسی حب و بغضش به هم بخوره، حضرت زهرا رو دوست داره، قاتلش هم دوست داره، بعد میشنوه اختلاف شده، چیکار میکنه؟ با در میونی میکنه بین ابلیس و آدم، بین حق و باطل،
بین ایمان و طاغوت و شرک و توحید و سعی میکنه آشتی برقرار کنه. آشتی برقرار کردن به ضرر کیه؟ به ضرر حقیقت دیگه. شرک چه دو خدا چه 302 خدا، شرک دیگه ها؟ چه برای خدا یه شریک قائل بشی چه 1301 شریک، فرق نمیکنه دیگه. موحده که موحده، حق محضه که حق محضه. حق و مخلوط کنی با باطل، حالا با یه قاشق باطل یا 10 قاشق باطل، فرق نمیکنه. نگاه کنید یه آدمی که برای محبت اهل بیت خیلی مطلب ازش هست، مثل این عطار نیشابوری، اینجا یه گیری کرده چون حب و بغضش تنظیم نیست، رسیده ماجرای ابوبکر و فاطمه. برای او اینجوری نیست که یه طرف حقه یه طرف باطل. از اهل بیت که حرف میزنه گاهی حرف جوری میزنه فکر میکنی یه بچه هیئتیه. اینی که اگر کسی بگه کد ملی شیعه بغضه، علامت راست گفتن یک شیعه بغضه، با توضیحی که بنده دادم درسته. عرض کردیم بغض خودش اصالت نداره، یعنی میگن بای دیفالت پیشفرض، پیشفرض باید حب شدید باشه تا بغض شدید باشه. اما بین اون کسایی که ادعای حب شدید میکنن، اونی که بغض نداره دروغگوه، کذابه، حالا یا کذب خبری یا مخبری، یا اصلش دروغه خودش نمیدونه داره دروغ میگه، یا خودش هم میدونه داره دروغ میگه. من الان نمیخوام بگم عطار دروغگوه، من چه میدونم، شاید خیال میکرده درست میگه اما عملا داره دروغ میگه. توجه کردی؟ کذب خبری با مخبری فرقش اینه، من یه وقتی الکی میگم سر کوچه حلیم میدم، خودم میدونم الان خودم درست کردم. یه وقت این آقای روحی من میگه سر کوچه حلیم میدن، اینجا پشت میکروفون اعلام کن، منم پشت میکروفون اعلام میکنم من راست گفتم به عنوان آدم، چون از ایشون شنیدم اونی که گفت و گفتم، ولی حاصل خبر دروغ بود. اینجا من دروغگو نیستم ولی خبرم دروغه. این میگن کذب خبری. اون قبلی که خودم دروغ از خودم گفتم میگن کذب مخبر. مخبر آدم است. اخبارگوهای رسانه‌های مختلف یا خودش دروغگوه خیلی وقتا، یا نمیدونه دروغه، خبره رو بهش دروغ میگن، میخونه میره. توجه کردی؟ آقا ایشون فکر کرده اهل بیت رو دوست داره، رسیده به چی؟ رسیده به اختلاف بین ابوبکر و فاطمه. میبینید چی میگه؟ این کتاب مصیبت نامه است اسمش، و واقعا هم مصیبت نامه است. لال بشه زبون آدم و اینجوری حرف نزنه. اول یک دو تا بیت تعریفش رو بگم. فاطمه خاتون جنت ناگهی پیش سید رفت، سید یعنی ابوبکر، در خلوتگهی پیش پیغمبر، ببخشید، گفت کرد از آس دستم آبله، انقدر که این دست آسو چرخوندم دستم آبله زده. حالا ببینیم از اول میگه که لیک چون بوبک صدیق آمده است، چون صدیق او، جان او دریای تحقیق آمده است، اصلا حقیقت در او موج میزنه. صبح صادق از دم جانسوز اوست، آفتاب از سایه هر روز اوست، صدق او سر دفتر هفت آسمان، قدس او سر جمله هر دو جهان، جان پاکش را دو عالم هیچ نیست، ذره‌ای در جانش میل و پیچ نیست، گر بدی گفتند مشتی بی فروغ، در حق او آن دروغ است، آن دروغ،
هست بوبکر آن که بر سنت رود، گر چنین نبوت بر او لعنت بود. میبینی من اینجوری اعتقاد دارم، بله ای به سنت نباشه بر او لعنت، ولی هست بوبکر آن که بر سنت رود. بعد میگی که خب از صحابه 30,000 و 3,000 این همه صحابه از میان جانش کردند اختیار، اونا اینو انتخاب کردن. چجوری انتخاب کردن؟ با تناب میکشیدنشون رو زمین که برن اون رو انتخاب کنن. بعد میگه خب ماجرا چیه؟ ماجرا اینه که فاطمه زهرا اومد فرمود فدک رو بده، اون نداد. اینجا یک هو آقای عطار نیشابوری هفت شهر عشق را عطار گشت، آدم حکیمی هم هستا، فکر نکنید من ضد عرفانم، موضوع بحثم این سالها بحثای عرفانی نیست، یعنی به مباحث عرفانی هم علاقه دارم هم نمیگم اشتغال دارم که جای عرفا خلاصه بچه یم ادعا کنه، منتها هر جایی هر آدمی در خطره. یه بیت این عطار رو دو تا عالم تراز اولش یه با هم بحث کردن که چی میخواد بگه، 500 صفحه کتاب شده، آدم کوچیکی نیست بدبختی، کفشش به هیکل ابن تیمیه میارزه. درد من از اونجاست که این آدم چون بغضش ایراد داره جوری جفن گفته که ابن تیمیه نگفت. این دو تا محبوب داره، گشته این وسط یه جوری جفتشو نیگر داره. آدمی که عاشق رب و هبله بعد جفتشو نیگر گیر کرده به جفن، آدم مهمیه این. گاهی از یک جمله او بعد هزار ساعت کاشانی و بالاتر کاشانی حکمت هست، اما وقتی بغض نیست سر به زنگا با مغز خورده زمین حرفی زده که احدی از خزعبلگویان تاریخ نزده. حالا میخونم ببین، حالا اگه نرسیدم توضیح بدم فردا بیشتر توضیح میدم. میگه فاطمه خاتون جنت ناگهی پیش سید رفت در خلوتگاهی، حضرت زهرا رفت پیش باباش پیغمبر، گفت کرد از آس دستم آبله، یک کنیزک از تو میخواهم سله، دستم زخم شده کار خونه میکنم، یه کنیز بده من کارام باهاش شریک بشم. مولوی جایی داره میگه یه چیزی دیدی یه چیزی ندیدی، اینا بدبخت ها میفهمن منطقه چون گیرن ندیدن، بگن آه حضرت زهرا که خادم داشت، نداشت. اونجا پیغمبر بهش فرمود فاطمه جان به تو چیزی میدهم که رشک آسمان و زمینه، به تو تسبیحی میدم که خدا فقط میدونه عظمت اون تسبیح چیه. شیعه و سنی اون تسبیح را به نام مبارک صدیقه طاهره میشناسن، اون صد ذکر رو 34 و 33 و 33. یه کوچولو اختلافی دارن تو ترتیبش و اینا، ولی در کل جزء اذکار راقی عالی مسلمینه و اینم ریشه در یه حقیقتی داره. فرمود فاطمه رو قبل از خلق خلائق خلق کرده بود، گفت رزقش چی بود؟ فرمود تسبیح و تحمید و تحلیل. غذای فاطمه در عرش چه بود قبل از خلق خلائق؟ فرمود تسبیح و تحمید و تحلیل. تسبیح سبحان الله الحمد، این ما نمیفهم یعنی چی. خرج موتور روح صدیقه طاهره سبحان الله، با سبحان الله را میفته، این همون اوج حب دیگه، با الحمدلله حرکت میفته. اونجا پیغمبر این کارو نکرد که جوابتو نمیدم. ابن تیمیه هم همینو میگه، میگه پیغمبرم درخواستی که فاطمه کرد و رد کرد. اولا اونجا نفرمود که چیزی که مال من بوده رو پس بده، درخواست کرد. ثانیا پیغمبر چیزی داد که 100 میلیارد کنیز میارزید، مثل این که من بیام پیش شما
بگم آقا به من یه ماشین بده، شما به من یه کارخونه خودروسازی بدی. بگم ببین ماشین رو ندادی، احمقانه است این حرف زدن. برای چی نداره میگه؟ میخواد اونجا رو توجیه کنه. بعد با یه حرفی، تا مرا از آس رنجی کم رسد، من کمتر دستم تاول بزنه. تا کیم از آس چندین غم رسد، تا کی صبر کنم؟ وی عجب در پیش صدر روزگار، عجب که در پیش صدر روزگار پیغمبر بود آن ساعت غنیمت بیشمار. پیغمبر خیلی غنیمت داشت، پول دستش زیاد بود. دست بگشاد و ببخشید آن همه، همه رو بخشید رفت، هیچ نگذاشت از برای فاطمه. دیگه حالا عطار اینجا میذاره قافیهش خراب شد، هیچی برای فاطمه نگذاشت. میدونی این معنا یعنی چی؟ بگی اگر فاطمه زهرا حسنش را دوست داشت، کافر حربی رو بر او ترجیح نمیداد. ابله، اونجا آیت ایثاره، تو چرا چپه میبینی؟ بگی عجب، پناه بر خدا، دو تا بچه 6 ساله تو خونه داشت، کافر حربی رو بیشتر دوست داشت، نونو داد اونا خوردن. کی اینجوری احمقانه حرف میزنه؟ کاشانی هم که نیست که، این مخش کار میکنه. گیرش کجاست؟ گیرش اینه که هوبلش هم میخواد واکس بزنه این وسط، گیرش اینجا. دست بکشاد و ببخشید آن همه، هیچ نگذاشت از برای فاطمه. بنابر خدا از این که آدم اینجوری کور و کر بشه. یک دعاش آموخت زیبا و عزیز، گفت این بهتر تو را زان جمله چیز. این دعای خوبه، همون تسبیح. بعد حالا نگاه کنید، میخواد ابوبکر رو تبرئه کنه، میگه بعد پیغمبر به دخترش گفت چون نماند از انبیا میراث باز. بابا جون از انبیا ارث نمیرسه، اینو بدون. شما کار چندینی مکن بر خود دراز، بعدن نری دنبال ارث و میراث. بین دو تا زد رو شما بخوای جمع کنی، بخواهی یا نخواهی یکی را دفع میکنی. در ادعا حب فاطمه و ابوبکر، در عمل فاطمه دروغگوی حیلت ساز دنبال مال مردم نستجیر و بلا. این حب احدی از عامه در تاریخ همچه جفنگی که این صوفی بدبخت گفته نگفت. احدی فاطمه زهرا میدونست بهش ارث نمیرسه، بعد رفت ادعای ارث کرد، کشور رو به هم ریخ، شبانه دفع شد، 1400 سال دعوا درست کرده، میشه رأس انحراف مسلمین. چرا این حرفو زده؟ چون خواسته اون طرفو تبرئه کنه. این جمله پایانی ابن تیمیه هم نگفته، احدی همچه حرف کثیفی از دهانش خارج نشد. بس من یه جمله توسل کنم، باقیشو میذارم فردا انشاءالله. چند سال یه بار من یه قدری خول میشم، یه روزه رو میخونم، تا چند سال دوباره نمیخونم. امیرالمومنین امروز براتون میخوام روزه بخونه. قبل از این که وارد بشم بگم امیرالمومنین چجوری روزه خونده، آدرس میدم که برید ملاحظه کنید. یه کتاب لغت داریم به اسم تاج العروس، از مجلد 34مش اینو میبینید. ببینید الفاظ در لغت عرب، اگر میدونید لغت عرب خیلی وقتا لفظش اصلش ریشه کلمه بر سه حرفه، مثل سمع، بصر، بعود، سه تاست، درست شو؟ اگر این سه تا بعضیش مشترک باشه، خیلی از اوقات معنا مشترکه.
مثلا قسمه، امیرالمومنین فرمود قسمه ظهری اسنان، دو گروه کمر مرا شکستن. فسمه هم هست، قاف به جا شده ف، سمش یکیه، درست شد، معنا یکیه تقریبا با یه جزئیات تفاوتی. یکیش مثلا شکستن با صدا، یکی شکستن بی صدا. دقت کردین؟ حروف اگر مشترک باشه خیلی از اوقات معنا چی میشه؟ مشترک میشه. حالا کلمه سه حرفی که اولش ه دو چشمه، آخرش میمه، مثل چی؟ ز زنبور بذار وسط، میشه حزمه، حزم با ز زنبور، این یعنی شکستن. اون ز وسط رو وردار، سین یا شین بگذار، اینم میشه شکستن. هاشم منطقه به این میگن چی؟ میگن کسر و شیء الیابس. هاشم یعنی چی؟ حشم یعنی چی؟ حشم یا حسم، سین یا شین، میبینید سر و تش ه و میم، این یعنی شکستن یه چیز خشک، تق صدا میده وقتی میشکه. به جای سین و شین ر بگذار، حرمه، این یعنی شکستن از درون، مثل پیر و فرتوت شدن. به جای ر دال بگذار، حدم، میشه نقض البنا، یه جور شکستن شدیدی که ساختمون میریز، درست شو. به جای اون وسط زاد بگذار، بهش میگن حطم، ه دو چشم و میم، به این میگن شدخ و مافیه رخاوه، یعنی شکستن چیزی که رویه سختی داره درونش نرمه، مثل قفسه سینه، درست شو. این میگن حطم، شکستن چیزی که رویه سختی داره توش نرمه. معنای دیگه اینه که اون چیزی که رویه سختی داره توش نرمه دوچار نقص میشه. حالا من روزه میخونم برای شما. حضرت فاطمه شو شستشو داد، فاطمه رو که شستشو داد، علم امامت سر جاش، ولی با دستاشم حس کرد چی روی داده. یه وقت خودم یه چیزی میبینه، یه چیزی میشنوه، میگن سرد بود، میشنوه، میبینه یه دنبور سردشونه، یه وقت میره در سرما، سرمای استخوانسوز رو حس میکنه. امیر سلام الله علیه علم داشت، عالمه، اما در اون ماجرهای غسل حسم کرد. برای همین گاهی سر به دیوار میگذاشت. بچه ها اینقدر دلشون برای بابا سوخته بود. بعضی روزخونا این تو متن نیست ولی بعید نیست، میگفت، میگن بچه ها آستین به دهان گرفته بودن، چون هم میخواستن گریه کنن هم نمیخواستن بابا رو بیشتر اذیت کنن. بابا فرو ریخته، به قول پیغمبر رکنش شکسته، نمیخواستن دغدغش رو زیاد کنن. امیرالمومنین مشغول بود، چون هم کار مخفیانه بود، جلو چشم بچه ها بود، بچه ها هم داشتن نگاه میکردن. یه لحظه به خودش اومد، برگشتید دارن قالب تهی میکنن. امام شما این شکلیه، اوج غمشه و اوج اون حالتی است که میبینه بچه هاش در اوج غمن، اما لطافت داره. دید حسنین و زینبین و فضه وایستادن، برگشت فرمود یا حسن، یا حسین، یا زینب، یا ام کلثوم، یا فضه، هل امو تزود من ام، بیاد با مادرتون ودا کنید. فضه رو هم حساب کرد، ما امید داریم ما رو هم حساب کنه، قیامت بیان به ما هم بگن که بیای سراغ مادرتون، شما رو صدا زده. داری مادر قیامت هست، وقتی محاذی عرش قرار میگیره صدیقه طاهره، میگن اولین کسی است که وارد بهشت میشه، کنار عرش میسته، صیحه میزنه، خطاب میاد یا فاطم لکه اندی الرضا، هرچی تو میخوای
نمیره داخل، میگه یا رب شیعتی و شیعت ولدی، ما رو مادر فراموش نمی کنه. فرمود حالا متزد و دومن ام کن فهاز الودا، این وداعه و لقاء الایام القیامه، دیگه مادر رو نخواهید دید. بچه ها با مادر ودا کردن، بدن رو برداشت برد توی قبر بگذاره. روز خونا میگن یه نفر باید بالا وایسته یه نفر پایین وایسته، ولی من میگم مشکل اینجا نبود، وزن فاطمه پرکا شده بود، مشکلی نبود چجوری او رو داخل قبر بگذاره. مشکل اولا دل سوخته خودش بود، اول خواستن بدن رو توی تابوت بگذارن به امر خودش تا کنار قبر ببرن. به قول اون شاعر میگه یه نگاهی به دیوارهای چوبی تابوت کرد، یه نگاهی به دست و بازوی فاطمه، فرمود یانه اشو رفقن به لذیذت انها، ای دیوارهای چوبین تابوت مراقبه بدن فاطمه من باشید که مجرحتون لا تختش الجرح ثانیا، انقدر این بدن آسیب خورده تحمل دوباره نداره. وزنی نداشت بدن، بدن رو بردن کنار قبر، بدن خودش برد داخل قبر. اون چیزی که برای امیر ویرانگر بود این بود، شما یه ماشین از رفیقت قرض بگیر بری سفر چپ کنی، رود نمیشه بری بهش حرف بزنی، بچه رفیقتو میبری سفر بهش خوش بگذره، نمیدونم یه استخ بری جایی بری یه خط به دستش بیفته خجالت میکشی. او کسیست که بهش میگیم السلام علیک یا امین الله فی ارضه، صاحب امانتم پیغمبر ختم المرسلین. آدم ذهنش یه جاهایی میره، پسرش هم تو کربلا امانت گرفت ولی بر نگردون برد پشت خیمه، بدن رو گذاشت توی قبر. اقداماتی که باید میکرد کرد، روی کفن رو باز کرد، کارا رو انجام داد، لحد چید، بمیرم برات، خاک ریخت، روی قبر رو صاف کرد جوری که معلوم نباشه اینجا قبره. فلما نفذ یده من تراب القبر، دستشو که از خاک برداشت و به هم زد، حاجبه الحزن، حزن بهش حمله کرد. میگه اول دیدن که و امیر الاحزان یبکی به سمتن، امیر غمها دیدن آرام آرام گریه میکنه. اظم الخطب ان یقول کلاما، انقدر مصیبت سنگین انگار بهت زده شده، اول گریه کرد بعد به پیغمبر پناه برد. السلام علیک یا رسول الله انی و ان ابنتک، از طرف خودم و دخترت به شما سلام عرض میکنم. دو تا جمله عرض کنم که این روزم کامل بشه. اولا سخت بود براش این حالت، امیر سلام الله علیه که کمکاری نکرده، این خجالت از جنس خجالت پسرش قمر بنی هاشمه، او که کمکاری نکرده. فرمود عرض کرد لقد استرجعت الودیعه و ودیعه تو که زهرا و عادت کما ترا، این ودیعه شما خدمت شما، ولکنها عادت ولیست کما هیا، اما این فاطمه دیگه اون فاطمه نیست. بعد یه عبارتی گفت که من اون لغاتو بر این گفتم، کلمه هدم رو، یا رسول الله من که به من نگفت، فرمود که عرض کرد که یا رسول الله احفه از سؤال، سؤال پیشش کن و استخبر حال، حال اون رو جویا بشو، ستنبه و کبنتک، دخترت به شما خواهد گفت، به من نگفت، من دست کشیدم فهمیدم، و تظافر امت که علا هضمها، امتت فاطمه را درهم شکست.